نمیدونم خدا دیگه چقدر میخواد ازمون امتحان بگیره. خدا کسایی که صبورن و اراده قوی دارن و دوست داره. اونا رو با قرار دادن تو مشکلات آزمایش میکنه. وقتی دخترم صبور باشه، منم خود به خود صبورم. جمال فعلا استراحت کن. بخواب، زیاد بهش فکر نکن. ریحان، من خیلی نگرانم. چند روزی رو نمیتونم سر کار برم. پس باید با پسندازی که داریم سعی کنیم یه جورایی روزامونو بگذرونیم. جمال، خب به مریم اجازه بده که کار کنه. نه ریحان، نمیتونم ببینم دخترم بیشتر از این اذیت بشه. دیگه نباید بیرون از خونه کار کنه. بذار یه مدتی بره بیرون از خونه. بیرون بره، دوستای جدید پیدا میکنه، حالا هواش عوض میشه. اون وقت غماشو فراموش میکنه. ولی اگه خونه بشینه، فکرش همش گیر خاطرات بدشه که از اونجا داشته و فراموششون نکرده. دیگه حواست به این چیزا باشه. حواست به خورد و خوراکشم باشه. دکتر گفته که نباید غذای پرچرب و پر ادویه بخوره. باشه، حواسم هست. من دیگه میرم. فرح حتما منتظرمه. خداحافظ. عرفان، خیلی ازت ممنونم از اینکه مامان بابامو تنها نذاشتی. و فقط یه لطف دیگه هم بهم بکن. مریم، این چه حرفیه که میزنی؟ ببین، من هر کاری از دستم بر بیاد برات انجام میدم. تا آخرین حد توانم بهت کمک میکنم. لطفاً نگران نباش. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.